تو این سوال یک ماهواره داریم که داره دور زمین روی یک مدار بیضی شکل حرکت میکنه. صورت سوال میگه اگر سرعت ماهواره 17970 کیلومتر بر ساعت باشه، در موقعیتی که ماهواره به نقطه آ یعنی روی شعاع کوچک بیضی در حال حرکت هست، شعاع انحنای حرکت رو یعنی رو به دست بیارید. میدونیم که شتاب گرانش زمین روی سطح اون 9.821 متر بر مجذور ثانیه هست و شعاع زمین رو هم داریم 6371 کیلومتر. میدونیم که شتاب گرانش یا شتاب جاذبه زمین با فاصلش از سطح، با مجذور فاصلش از سطح زمین نسبت معکوس داره، یعنی نسبت G1 به G2 با نسبت R2 به R1 به توان 2 رابطه داره، طبق رابطه قانون جهانی گرانش که هست F برابر با G M1 M2 تقسیم بر R2 که به این ترم مقدار G یا شتاب گرانش هم میگیم اگر اطلاعات زمین رو داخل این رابطه قرار بدیم، یعنی جرم زمین و شعاع زمین. خب پس این رابطه رو ما میدونیم. حالا توی سطح زمین شتاب گرانش رو داریم 9.821. پس در سطح زمین من به جای G1 میذارم 9.821. در نقطه آ G رو ندارم، پس میگذارم G2 برابر است با. خب در سطح زمین شعاع R1 رو یا شعاع زمین رو داریم 6371 به توان 2. اما در نقطه آ یا G2، در نقطه‌ای که آ رو میخوایم حساب کنیم، فاصله میشه این اندازه. پس من این اندازه رو لازم دارم به دست بیارم. خب این اندازه چقدر هست؟ اگر فاصله رو داشته باشیم، فاصله این قطر بزرگ رو داشته باشیم 16000 کیلومتر، این فاصله رو هم داریم 8000 کیلومتر، پس این فاصله هست 8000 تا 16000 منهای 8000. خب 8000 تا از این طرف هم به صورت عمودی مقدار 13860 دارم و میتونم فاصله رو به دست بیارم. پس اگر این رو اسمگذاری بکنم x، اینجا حسابش میکنم، مینویسم x برابر با رادیکال 8000 به توان 2 به اضافه با 13860 به توان 2. خب این مقدار رو اگر حساب کنیم میشه تقریبا 16000 کیلومتر. پس فاصله x رو من دارم 16000 کیلومتر اینجا قرار میدم، 16000 کیلومتر. خب میتونیم مقدار G2 یا مقدار شتاب جاذبه رو توی نقطه آ به دست بیاریم. مقدار جاذبه یا شتاب توی نقطه آ مقدار G به دست میاد 1.557 هزارم متر بر مجذور ثانیه. یعنی در نقطه آ ما یک شتابی به این شکل رو به سمت مرکز زمین داریم. در نقطه آ شتاب به این شکل است. خب حالا میتونیم در نظر بگیریم که شتاب وقتی رو به مرکز زمین هست، شتاب مؤلفه عمودیش چقدر هست. اسم این رو بگذارم AN. اگر مؤلفه عمودی رو بخوام پیدا کنم لازمه که این زاویه یا تتا رو به دست بیارم. خب مقدار تتا رو اگر بخوایم به دست بیاریم میدونیم که تانژانت تتا میشه نسبت ضلع مقابل یعنی 8000 به ضلع مجاور که هست 13860. خب میتونیم از این رابطه تانژانت معکوس بگیریم و تتا رو به دست بیاریم. مقدار تتا تقریبا میشه 30 درجه. خب اگر مقدار تتا 30 درجه باشه مقدار آن رو میشه پیدا کرد. مقدار آن میشود آ کوسینوس 30 درجه. آ رو مقدارش رو یا جی رو مقدارش رو داریم 1.557 هزارم هست. پس 1.557 هزارم ضرب در کوسینوس 30 درجه. این مقدار شتاب به سمت مرکز مسیری هست که ماهواره در حال حرکته. خب میدونیم که شتاب عمودی برابر هست با V2 تقسیم بر رو. پس میتونم به جای V هم مقدار بذارم. مقدار V رو چقدر داریم؟ V رو داریم 17970 کیلومتر بر ساعت. پس میذارم 17970 به
به توان 2 کیلومتر بر ساعت تقسیم بر 3.6 هم میکنم که اون هم توان 2 لازم داره تا تبدیل بشه به متر بر ثانیه ضرب در رو. پس با احتساب با دونستن این رابطه و استفاده از این رابطه میتونیم مقدار رو به دست بیاریم. این طرف تساوی 1/577 کوسینوس سی رو داریم، این طرف تساوی هم این عبارت رو داریم. میتونیم مقدار رو از این رابطه به دست بیاریم. مقدار رو یا شعاعی که ماهواره در اون مسیر در حال حرکت هست رو اگر به دست بیاریم میشه 18478 کیلومتر.